این ترفند و راهکار مهمی که میخوام بهتون بگم و ذخیره کن و واسه رفیقای فنی کارت هم بفرست، چون هر فنی کار و دست با آچاری باید اینا رو بدونه. تو حالا شده بعد از جوشکاری چشم درد شدید بگیری که فکر کنی داری کور میشی؟ اگه چشماتو برق نزده حتما اصول و ایمنی در جوشکاری رو رعایت کردی و تا وقتی کارمون اصول داشته باشه مشکلی پیش نمیاد. اگه یکی از این علائمی که میگم و داشتی، اصطلاحاً چشمتون رو برق زده. درد خفیف یا شدید در چشم، حساسیت به نور، خونی شدن چشماتون یا در واقع وقتی میگن چشات کاسه خون شده، تاری دید، چشمای اشک‌آلود، تحریک پذیری چشم، احساس اینکه یه چیزی توی چشمتون وجود داره و غیره. حالا اگه چشمتون رو برق زد باید چی کار کنین؟ در صورت برق زدگی چشم توصیه میکنیم برید پیش پزشک و اقدامات توصیه شده توسط پزشک رو انجام بدین. پزشک معمولاً با معاینه چشم و تشخیص قطعی برق زدگی ممکنه داروهای زیر رو براتون تجویز کنه. قطره برق زدگی چشم، قطره های گشاد کننده مردمک چشم مثل تروپیکامید معمولاً به عنوان بهترین قطره برای برق زدگی چشم شناخته میشن. این قطره با شل کردن عضلات و ماهیچه های چشم باعث کاهش درد و التیام چشم ها میشه. بعد از استفاده از این دارو ممکنه مردمک چشمتون از حد معمول بزرگتر به نظر برسه که بعد از چند ساعت به حالت عادی برمیگرده. پد چشمی، با استفاده از پد چشمی میتونین به چشمای خودتون استراحت بدین و به رفع سریعتر علائم برق زدگی چشم کمک کنین. این پدها از ورود نور خورشید به چشمها جلوگیری میکنن. آنتی بیوتیک ها، پزشک ممکنه برای جلوگیری از عفونت چشم قطره یا پماد آنتی بیوتیک براتون تجویز کنه. مصرف خودسرانه آنتی بیوتیک ها اصلا توصیه نمیشه و ممکنه آسیب های شدیدتری به چشم وارد کنه. استامینوفن، از اونجایی که برق زدگی چشم با درد و سوزش شدید همراهه، از استامینوفن میتونید برای تسکین درد استفاده کنید. برق زدگی چشم در اثر جوشکاری یکی از ناخوشایندترین اتفاقاتیه که معمولاً درمان اون چند روز طول میکشه. حالا ما یه درمان خانگی واسهتون آوردیم، اونم با سیب زمینی. برای درمان برق زدگی چشم با سیب زمینی، اگرچه شاید تعجب کنید که سیب زمینی چطور به بهبود علائم برق زدگی چشم کمک میکنه، باید بهتون بگیم که سیب زمینی اثر خنک کنندگی داره و میتونه التهاب و خارش چشم رو از بین ببره. برای این کار باید یه سیب زمینی خنک رو برش بدیم و یه دستمال رو خیس کنیم. حالا برش های سیب زمینی رو بین دو لایه دستمال میذاریم. حالا دستمال رو به مدت 10 تا 15 دقیقه روی چشم ها میذاریم و با یک پارچه دیگه اونو میبندیم. این کار رو میتونین به فاصله چند ساعت و 2 بار در روز انجام بدین. اصلاً معجزه میکنه. در جواب به سوال برق زدگی چشم چقدر طول میکشه باید بگم با توجه به شدت آسیب ممکنه چند ساعت تا چند روز این معضل شما رو درگیر کنه. به همین خاطره که روی استفاده از تجهیزات ایمنی حین کار تاکید ویژه میکنیم. اگه دست به آچاری و به کارهای فنی علاقه داری، کانال فوتوفن رو سابسکرایب کن و زنگوله رو فعال کن. چند تا کامنت انگلیسی هم بذار تا انرژی بگیریم و بهترین ها رو براتون بسازیم. مورد دومی که توی خونه میتونین استفاده کنین، معجزه روغن بادام واسه برق زدگی چشمه. این روغن برای برق زدگی چشم معجزه میکنه. بادام سرشار از ویتامین E14 است که مثل یک روان کننده برای چشم عمل میکنه. برای بهبود علائم برق زدگی چشم، چند قطره روغن بادام رو روی انگشت خودتون بریزین و روی پلک ها و زیر چشماتون رو با اون ماساژ بدین. با تکرار این کار 2 بار در روز معجزه‌شو میبینین. مورد سوم، چای کیسه‌ایه. بهترین ماده برای رفع علائم برق زدگی چشم گیاهایی مثل چای، چای سبز و بابون است. این گیاها با خاصیت آنتی اکسیدانی و خنک کنندگی بالایی که دارن، در رفع التهاب و سوزش چشم‌ها خیلی موثرن. برای استفاده از خواص درمانی این گیاها، چای کیسه‌ای رو بعد از مصرف دور نندازین. اونا رو داخل یخچال بذارین تا کمی خشک و سرد بشه و به مدت 15 دقیقه روی چشم‌های بسته خودتون بذارین. استفاده از شیر برای درمان برق زدگی چشم. آنزیم‌های طبیعی موجود در شیر تأثیر فوق‌العاده‌ای در کاهش خشکی و خارش چشم‌ها دارند. برای استفاده از خواص این ماده مفید فقط کافیه مقداری شیر خنک رو روی پنبه بهداشتی بریزین و اون رو روی چشم‌های برق زده مالش بدین. اشعه‌های حاصل از جوشکاری نه تنها برای چشم‌ها که برای پوست هم مضر هستند. و مورد آخر، کیسه یخه، دوای درد برق زدگی چشم. برق زدگی یکی از خطرات جوشکاری به حساب میاد. عارضه‌ای بسیار دردناک که خیلی ها ممکنه دچارش بشن. یکی از روش‌های درمان خانگی برق زدگی چشم استفاده از کیسه یا بسته یخه. برای این کار کیسه‌های یخی رو روی چشم‌های برق زده بذارید تا درد اون کم بشه. کیسه یخ با پایین آوردن دما و ایجاد یک محیط سرد از انتقال باکتری‌ها جلوگیری میکنه و به کاهش درد، التهاب و سوختگی چشم‌ها کمک میکنه. حالا نوبت
خدمت شماست. مخاطبین فوتوفن، شما از چه روشی برای برق زدگی جوشکاری استفاده میکنین؟ توی کامنت ها بگین تا همه بتونن استفاده کنن. ممنونم تا اینجا یه ویدیو با همون همراه بودید. لایک، کامنت و سابسکرایب فراموش نشه. تا آموزش های بعدی بدرود.